به نام آن که دل کاشانه اوست، به نام آن که دل کاشانه اوست، نفس گرد متاع خانه اوست. به نام آن که جان را فکرت آموخت، چراغ دل به نور جان برافروخت. سلام و درود بی پایان نثار یکایک شما دوستان گرامی، زبان آموزان ارجمند و هواداران زبانهای خارجی. درس 17 است از سلسله درس های زبان انگلیسی از کتاب نیو گرامر تایم. در درسی گذشته ما و شما have got را گرفتیم که در صفحه 44 تا چند بود؟ 45 بود. صفحه 44 و 45 را گرفتیم با همراهی تمرین هایش. اکنون has got را میگیریم. در این درس موضوع درس امروزه has got، یعنی این هم به معنای همون داشتن است، دارا بودن است. فقط have got با همراهی جانشینی های شخصی I, you, have, they می آید. has got با همراهی جانشینی های شخصی سیومی، مثلا she, it, he, she, it می آید. و در اینجا نگاه کنیم رسم یکم رو. برین میگوید are you ready, are you ready, are you ready، آیا شما آماده هستید؟ و در جواب دیو میگوید yes we are, yes we are، بله ما آماده هستیم. where's the camera, where's the camera، یعنی میگوید کامera در کجاست؟ she's got the camera، she's got the camera. she's همون در اصل she has است. she has got the camera یعنی وی کامera دارد یا وی کامera در وی است. he's got the camera، he's got the camera، he has got the camera یعنی میگه کامera در وی است و وی کامera دارد. کامera دارد یعنی به معنی که هم جهاز عکسبرداری را دارد. و رسم 4 رو نگاه کنیم. زوی hasn't got it یعنی میگه زوی ندارد وی را، یعنی وی در زوی نیست. Dev hasn't got it، Dev اون را ندارد. it همون میگردد به کامera. پس در اینجا هر سه میگن who's got it، who's got it یعنی who has got it، یعنی پس کی دارد کامera، کی جهاز عکس برداری دارد، یعنی کامera در دست کی است. در رسم 4 نگاه کنیم، الکی معلوم شد. و توتی میگوید smile، smile، smile یعنی تبسم و دارد تگمچه جهاز عکس برداری رو یا کامera رو زیر میکند و میفهمم که کامera در دستی کی بوده است؟ توتی بوده است. جمله های خبری یا همون مثبت he has got the camera یا که میشود he's got the camera، یعنی هر دو درست است. she has got the camera، she's got the camera یعنی وی کامera دارد. it's got 6 legs یعنی وی 6 پا دارد یا it has got 6 legs. it has got شکل پورا، it's got شکل مختصر 6 legs یعنی وی 6 پا دارد. نگاتیو یعنی جمله های منفی he has not got the camera، he has not got the camera یعنی وی کامera ندارد. یا اینکه he hasn't got میشه بگویم he hasn't got the camera وی کامera ندارد. she hasn't got the camera وی کامera ندارد. در جای کامera میتونیم دیگر کلمه مونیم she hasn't got the book وی کتاب ندارد. it hasn't got 6 legs وی 6 پا ندارد. خب جمله های سوالی چگونه که در درس گذشته با have شروع شد و در این درس برای جانشین های شخصی he, she, it با has آغاز می یابم. has he got the camera، has he got the camera یعنی آیا وی کامera دارد. has she got the camera، has she got the camera آیا وی
زن کمره دارد. Has it got 6 legs? Has it got 6 legs? یعنی آیا وی 6 پا دارد؟ جوابهای کوتاه: Yes, he has. Yes, she has. Yes, it has. جمله های کوتاه مثبت. جمله های کوتاه منفی: No, he hasn't. نه ندارد. No, she hasn't. نه ندارد. No, it hasn't. نه ندارد. این بود گفتگو و قاعده موضوع درس امروزه که has got بود. میرویم به صحیفه تمرین ها. Look, read and write. میگوید نگاه کن، بخوان و بنویس. خب در اینجا 6 جمله است. میگوید Zoe's got a mouse. Zoe's got a mouse یعنی زوئه موش دارد. اما راست رو نگاه کنیم، زوئه موش ندارد، زوئه توتی دارد. پس این جمله از روی گراماتیکی جمله درست است، اما از روی معنا نادرست است. خب ما باید این را اول انکار کنیم و جمله درست از روی معنا رو نویسیم. مثلا She hasn't got a mouse. She hasn't got a mouse یعنی وی موش ندارد. She's got a parrot. She's got a parrot. وی چی دارد؟ توتی دارد. یعنی she's همون she has است اصلش. She has got a parrot. خب the boy has got 2 cats یعنی پسر بچه 2 گربه دارد. اینجا نگاه کنیم، پسر بچه 2 گربه ندارد بلکه 2 سگ دارد. خب اول انکار میکنیم. She hasn't got 2 cats. he hasn't got 2 cats یعنی وی 2 گربه ندارد. پس چی دارد؟ He's got 2 dogs. He's got 2 dogs. خب the girls have got a rabbit. The girls have got a rabbit. دخترها خرگوش دارند. اینجا نگاه کنید، دخترها خرگوش ندارند بلکه سگ دارند. پس میگوییم که they haven't got a rabbit. They have یعنی که they've got a dog. They've got a dog یا they have got a dog. خب رقم 4 the woman has got a fish. The woman has got a fish یعنی یک زن خانم ماهی دارد. اینجا نگاه کنیم، این خانم ماهی ندارد بلکه سوسمار دارد. پس جمله رو انکار میکنیم، یعنی جمله منفی میاریم. میگیم که she hasn't got a fish. She hasn't got a fish. She's got an iguana. She's got an iguana. She's got an iguana یعنی وی سوسمار دارد. رقم 5 the cat has got short fur. The cat has got short fur یعنی گربه موی کوتاه دارد یا پشم کوتاه دارد. گربه را نگاه کنیم، پشم کوتاه ندارد، پشم دراز دارد. پس اول انکار میکنیم، میگیم که it hasn't got short fur. It hasn't got short fur. It's یعنی که همون it has. It's got long fur. It's got long fur. Fur همون موی حیوان ها میشه. یعنی مثلا در انسان ها hair میگن. hair یعنی موی سر hair. اما در حیوان ها fur میگن موی fur یا اینکه پشم میشه. The dogs have got red color. البته در اینجا color نادرست است. کا یک ال دارد، کا لا یو آر color می شود. The dogs have got red color یعنی سگها رنگی سرخ دارند. اینجا نگاه کنیم، رنگی سرخ ندارند بلکه رنگی تخمینا رنگی زرد است. یعنی پس در اینجا می نویسیم they haven't got red colors. They have got yellow colors.
they have got yellow colors. خب این بود تمرینی 4. خب میگذاریم به تمرین 5. تمرین 5 میگوید look, read and write. نگاه کن، بخوان و بنویس. brain زوی. brain زوی چی چیزهایی دارن؟ مثلا brain گربه دارد، a cat CD player ندارد، a camera دارد. زوی گربه ندارد، CD player دارد، کامera ندارد. سوال و جواب. Has brain got a cat? آیا brain گربه دارد؟ Yes, he has. Has Zoe got a cat? خب ندارد. میگویم که no, he hasn't. No, she hasn't. No, she hasn't. رقم 3 brain. یعنی has brain got a CD player? پس ندارد. میگویم که no, he hasn't. No, he hasn't. رقم 4 Zoe. Has Zoe got a CD player? Has Zoe got a CD player? آیا Zoe CD player دارد؟ پس در اینجا نگاه کنیم دارد. میگیم yes, she has. Yes, she has. Yes, she has. رقم 5 brain. Brain has brain got a camera? آیا brain کامera دارد؟ اینجا رو نگاه کنیم دارد. میگیم yes, he has. Yes, he has. بله دارد. رقم 6 Zoe. Has Zoe got a camera? آیا Zoe کامera دارد؟ نگاه کنیم کامera ندارد. پس در اینجا می‌نویسیم she hasn't. She hasn't got. She hasn't got. یا she hasn't. نه وی ندارد. خب در اینجا موضوع درس کمی طول میکشد، اما خب باز یه لحظه اول ببینیم که چند صحیفه است. خب دوستان گرامی، این رو میگذاریم به درس آینده، چرا که نمیخوایم نوار دراز شود. یعنی have got, has got all forms، یعنی همون have got و has got که گرفتیم در دو درس، در این درس آینده جمع بست میکنیم و به شکلی پره یک مراجعه کامل میکنیم. خب در همین جا درسی امروز را خاتمه میبخشیم. این بود درسی 17 از سلسله درس های زبان انگلیسی از کتاب نیو گرامر تایم. تا درس های نوبتی، خدا نگهداری شما.